بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و کفا و سلام علی عباده الذین اصطفی. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند شبکیانی شارجه، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه حقیقت جن در خدمت شما هستم. ما در برنامه گذشته در مورد اینکه آیا جن و شیاطین میتونن خودشون رو به شکل رسول الله صلی الله علیه و سلم در بیارن یا خیر، و گفتیم که هرگز شیاطین و جنیان نمیتونن خودشون رو به شکل رسول الله صلی الله علیه و سلم در بیارن، و بلکه ممکنه که ایحا بکنند و تخیل بکنند در خیال اون شخص که این رسول الله است، ولی در اصل اونها نمیتونن این کارو بکنن و این یک نوع ممکنه فریفتن افراد باشه. پس جنیان هرگز نمیتونن به شکل رسول الله صلی الله علیه و سلم در بیان. موضوع امروز در مورد این که آیا شیاطین و جنیان میتونن معجزه بیارن و معجزه داشته باشن یا خیر. اون چی که مسلم، معجزه مخصوص پیامبران هست و مخصوص انبیا هست و جنیان هرگز نمیتونن که معجزه بیارن. درسته که جنیان دارای قدرت‌های زیادی هستند و خداوند به آنها این قدرات و این امکانات رو داده که بسیاری از کارهایی که بشر از انجام اون عاجز هستند اونها انجام بدن و کارهای خارق‌العاده انجام بدن، و این دلیل نمیشه که این کارهای خارق‌العاده دلالت بر معجزه باشه. نه، این قدرتی است که خداوند به این مخلوقات داده. پس اونها فقط در حدود این قدراتی که خداوند تبارک و تعالی و این امکانیاتی که خداوند به اونها داده میتونن تحرک بکنن و اون رو انجام بدن. اما پیامبران و انبیای الهی، ما اونچنان که همه مستحضر هستید، خداوند به اونها معجزاتی عطا کرده، معجزاتی که دلالت بر صدق و راستی اون چی که اونها مأمور به اون شده اند بدهد. اما جنیان نه، این قدرت رو ندارند. و در قرآن کریم ما میبینیم که خداوند تبارک و تعالی هم انسان و هم جنیان رو مورد آزمایش قرار داده و تحدی کرده به اونها که اگر قدرت و توانایی دارید و این قدرت رو دارید، به مانند همین قرآن رو بیارید. و در حالی که همه اونها از آوردن چنین قرآنی عاجز ماندند. خداوند در قرآن کریم در سوره اسراء آیه 88 می‌فرمایند که قل لئن اجتمعت الانس والجن على ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهیرا. و این که خداوند به پیامبر امر میگیره، قل، ای محمد به اینها بگو که لئن اجتمعت الانس والجن، اگر انسیان و جنیان با هم جمع گردند و متحد بشند که همانند این قرآن رو بیاورند، لا یأتون بمثله، هرگز نمیتوانند همانند چنین قرآنی و همانند چنین کتابی بیاورند. ولو کان بعضهم لبعض ظهیرا، اگر هم از همدیگر پشتیبانی بکنن و به همدیگر کمک بکنن نمیتونند. پس این یک نوع تعجیز هست برای اونها. خداوند اونها رو طوری از اونها خواسته که قدرت اونها و توانایی اونها رو
به محک بزنه و اونها عاجز موندن و این قدرت و این توانایی رو نداشتند و نتونستند. چون بعضی از کفار این ادعا را داشتند که وقتی که قرآن بر رسول الله صلی الله علیه و نازل شد، بعضی از کفارها گفتند که بله این کار شیطانه و خداوند تبارک و تعالی رد بر این گفتار چنین فرمودند که در سوره شعراء آیات 210 تا 212 خداوند میفرمایند که و ما تنزلت به الشیاطین و ما ینبغی لهم و ما یستطیعون. یعنی هرگز شیاطین این رو نازل نکردند، شیاطین قرآن رو نازل نکردند و ما ینبغی لهم، و هرگز هم شایسته نیست که اونا این چنین کاری رو انجام بدن و نمیتونن، و ما یستطیعون، و هرگز هم استطاعت توانایی این رو ندارن که چنین کاری رو انجام بدن. انهم عن السمع لمعزولون، اونها از شنیدن اینها چیه؟ معزول هستند و دیگه نمیتونن کاری بکنند، توانایی و قدرت چنین کاری رو ندارند. پس جنیان هرگز این توانایی و این قدرت رو ندارن که حالا بعضی ممکنه تخیل بکنه بله این معجزه هست و این خارق العاده است. نه، اینها اون چه که خداوند به اینها قدرت و توانایی داده رو فقط به همان اندازه‌ای که خداوند به اینها عطا کرده بالاتر از اون نمیتونن انجام بدن و از حد و حدود خودشون نمیتونن تجاوز بکنن. خداوند در قرآن کریم در سوره رحمان یا الرحمن میفرماند که یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا لا تنفذون الا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان. در اینجا در سوره الرحمن خداوند هم جنیان را و هم انسانها رو خطاب قرار داده که ای معشر جن و ای معشر انس ان استطعتم، اگر توانایی داشتید که ان تنفذوا از کناره های آسمان و زمین نفوذ پیدا بکنید، فانفذوا، نفوذ پیدا بکنید، لا تنفذون الا بالله، هرگز شما نمیتونید که نفوذ پیدا بکنید و وارد آسمان ها بشوید مگر اون قدرتی که خداوند به شما ده، الا به سلطان، مگر با قدرت و توانایی که خداوند عطا میفرمایند. یعنی شما هرگز این توانایی رو ندارید و این قدرت رو ندارید، پس به کدامین از نعمتهای پروردگارتون تکذیب میکنید؟ یرسل علیکما شواظ من نار و نحاس فلا تنتصران. یعنی وقتی که شما صعود پیدا میکنید برای استراق سمع و گوش دادن اخبار آسمان ها، یرسل علیکما، بر شما فرستاده میشه شواظ من نار، شراره های از آتش، و نحاس، و همچنین مس های گداخته شده، فلا تنتصران، هرگز پیروز نخواهید گشت و هرگز انتصاری و پیروزی برای شما نیست. پس اینه که هرگز شیاطین نمیتونند کارهای به حساب معجزه بیارن یا به حساب طوری بکنن که نمایان بکنن یا وانمود بکنن که این معجزه هست. نه، معجزه فقط و فقط مخصوص پیامبران الهی است که دلالت بر صدق رسالت اونها میده. اما جنیان درسته کارهای خارق العاده‌ای انجام میدن که از توانایی بشر ممکنه خارج بشه. خیلی از کارهای انجام میدن که در قرآن هم به اون ذکر شده و ما قبلا هم اشاره کردیم به بعضی از این کارهایی که شیاطین انجام میدهند و خداوند به اونها این قدرت رو داده. یکی از این کارها گفتیم که غواصی کردن، غوص در دریاها، ساختن ساختمانهای
عجیب و غریب، ساختن معبدگاه های بسیار عظیم، ساختن دیگ های بسیار بزرگ و حوضهای بسیار بزرگ. اینها کارهایی است که شیاطین میتونن انجام بدن و همچنین پرواز کردن و حرکت های بسیار سریع و جابجا کردن و انتقال دادن اشیای بسیار عظیم و بزرگ در یک چشم به هم زدن. پس اینها اموری است که خداوند به اونها این قدرت رو داده که اینها انجام بدن و اونها توانایی این کار رو دارن و این هم به امر و قدرت الهی است و خداوند به اونها این قدرت رو داده که اونها این کار رو انجام بدن. اما بعضی ها امروزه میبینیم که افرادی هستند که جن زده هستند، مورد اذیت و آزار جنیان قرار میگیرند و دائما تخیلات عجیب و غریب میکنند که بله من فرشته میبینم، من خداوند رو میبینم، من میبینم که در دور کعبه دارم طواف میکنم و خلاصه بعضی از چیزهایی که جنیان القا میکنن به این بیمار که بله تو دیگه از حد انسانیت گذشتی و در سطح فرشته قرار دادی و هر گناهی انجام بدی مشکلی نیست، در حالی که این امر خلاف قرآن کریم است. چون هیچ وقت انسان نمیتونه فرشته باشه، چون فرشته مخلوقی است که خلقت اون غیر هست و انسان مخلوقی است که خلقتش غیر است. فرشتگان و ملائکه از نور آفریده شدند و انسان از خاک آفریده شده. فرشتگان مطیع امر الهی هستند و هرگز نافرمانی نمی کنند و هرگز گناه نمی کنند. انسان گناهکار هست، انسان خطا میکنه، انسان اشتباه میکنه و توبه میکنه. پس این امور و چیزهایی که در تخیلات این افراد میگذرد چیزی نیست جز وساوس شیطان و وسوسه هایی که شیطان به انسان میکنه تا از این طریق بتواند بر این انسان تأثیر بذاره و اون رو به گمراهی بکشونه. پس این امر دقت بکنید و کسانی که چنین تخیلاتی دارن یا چنین امری باش مواجه میشوند باید مرتب اذکار صبحگاه و شامگاه رو بر خودشون بخونن تا اینکه از وساوس شیطانی نجات پیدا بکنند. چون اگر این کار رو نکنند و خودشون رو علاج نکنند این امر بزرگتر و بزرگتر میشه و شخص به دیوانگی و به حتی ممکنه الحاد و کفر و اینها برسه. پس باید دقت کرد و انسان به این تخیلات و به این افکار و به این چیزها مغرور نشه و فریب چنین وساوس شیطانی رو نخوره. این امر خیلی مهمه و باید دقت کرد، چون شیطان چنان که رسول الله صلی الله علیه وسلم میفرمایند یجری من ابن آدم مجرى الدم، شیطان در جسد انسان و در جسم انسان مانند خون که در جسد جریان داره در جسم انسان میتونه جریان پیدا بکنه. در حدیث صحیح ما داریم که ان الشیطان یجری من ابن آدم مجرى الدم، به درستی که شیطان جریان پیدا میکند در جسم انسان مانند جریان خون در رگ انسان. در روایت دیگری اومده که ان الشیطان یبلغ من ابن آدم مبلغ الدم، همانند خون در رگ انسان جریان پیدا میکنه. و حافظ میگه که حافظ ابن حجر یا میگه این یعنی قول رسول الله صلی الله علیه و بر ظاهر امر هست و اینی که خداوند به شیاطین این قدرت رو داده که این کار رو انجام بدن و گفته شده که این بر سبیل استعاره است، یعنی
اینقدر شیطان میتونه انسان رو اغوا بکنه، انسان رو فریب بده، مانند خون که از جسم انسان مفارقت نمیکنه، شیطان هم انسان رو رها نمیکنه این گونه. و ابن عباس میگه که شیطان بر روی قلب انسان تکیه میکنه و فشار میاره یا میخوابه. اگر اشتباه کرد و غافل شد، شیطان وسوسه میکنه. اگر این شخص ذکر خداوند کرد، این شیطان فرار میکنه. و از اینجاست که برای ما مشخص میشه که شیطان میتونه که در جسم انسان نفوذ پیدا بکنه و مخصوصا قلب انسان رو هدف قرار میده و جایگاه خودش قرار میده، چون قلب انسان همانند یک فرمانده هست و اعضای انسان همانند سربازان او هستند. پس اگر شیطان بر قلب نفوذ پیدا بکنه و سیطره پیدا بکنه، میتونه جوارح هم رو و اعضا رو هم به سیطره خودش در بیاره. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرمایند که الا و ان فی الجسد مضغه اذا صلحت صلح الجسد كله و اذا فسدت فسد الجسد كله الا و هی القلب. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند که آگاه باشید که در جسم و در جسد تکه گوشتی هست که اگر این تکه گوشت اصلاح بشه، خوب بشه، جسم کلا خوب میشه و اصلاح میشه. و اگر این تکه گوشت فاسد بشه، تمام جسم فاسد میشه. آگاه باشید که این تکه گوشت قلب هست. پس قلب انسان بسیار مهمه که انسان قلب خودش رو از این وساوس حفظ بکنه. و به همین خاطره که انسان‌های مؤمن و متقی قلب‌های قوی دارند و انسان‌هایی که بسیار ذکر می‌کنند، شیطان نمیتونه بر اونها سیطره پیدا بکنه و اگر انسان غفلت بکنه و غافل بشه، شیطان خیلی زود میتونه بر او سیطره پیدا بکنه. انشالله که خداوند به همه ما توفیق بده که بتونیم خودمون رو از شر شیاطین حفظ کنیم. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.